جلوتر نیا سارگون. تو به ما خیانت کردی. داری راجب چی حرف میزنی؟ به هم حقیقتو بگو. تو شاهزاده قسانو کشتی؟ چی؟ نه وهرام این کارو کرد. نیت من بهت دروغ نمیگم. آناهیتا کجاست؟ نمیدونم نیت. من قسانو نکشتم. وقتی عصبانی هستی نمیتونی دروغ بگی. مسئله اینجاست که وهرام داستان متفاوتی به ما گفته. شاهزاده قسان مرده. سارگون قسانو کشت. این کار جرات میخواد. وهرام این حرف با عقل جور در نمیاد. خودم هم نمیتونم باور کنم. سارگون الان کجاست؟ اون با آناهیتا فرار کرده. طرف مربی خودش رو گرفته. با نبود شاهزاده پارس در معرض خطره. اگه کسی شایسته ی رهبری باشه اون تویی وهرام. پس ملکه تومیریز چی؟ قحطی، خشکسالی، رنج مردم، حملات کوشانی ها. اون 30 سال زمان داشت تا خودشو ثابت کنه. من بدون شما رهبر هیچ چیزی نیستم، ولی کنار هم دیگه ما میتونیم پارس رو به حال اول برگردونیم. کمان من مال توست وهرام. خیلی خواب پارس، مردمش تکتفون بچه چی میشه؟ برام درد آوره که اینو بگم، ولی سارگون نباید دخالت کنه. وهرام منظورت از این حرف چیه؟ ما باید سارگون و آناهیتا رو متوقف کنیم. به هر قیمتی که شده. همتون موافقید؟ موافق باشیم یا نه؟ دیگه وقتشه یه بار برای همیشه بشونیمش سر جاش. پیداشون کنید. معلومه که همشون باورش کردن به جز من. و آرتابان. اون همیشه به تو باور داشته. تو نمیتونی اینجا بمونی. میتونم حس کنم راجن دنبالمه. پس این پایان کار گارد جاویدانه. دیگه داریم همدیگه رو شکار میکنیم. هنوز پایان مشخص نیست. تو مسیر متوقف نشو و به عقب نگاه نکن.